بازی‌های همبستگی کشورهای اسلامی تاریخچه این مسابقات به سال 1981 برمیگرده، اما راه انداختنش اونقدر هم آسون نبوده. درست یه سال بعد ایران و عراق درگیر جنگ 8 ساله شدن. جنگ خلیج فارس بعدش اتفاق افتاد، اشغال کویت بعدش اتفاق افتاد، بحران‌های پاکستان بعدش اتفاق افتاد، جنگ‌های داخلی افغانستان، سومالی و خلاصه اینکه دهه 80 و 90 تقریبا تمام کشورهای اسلامی انرژیاشون به جای اتحاد صرف جنگیدن با همدیگه میشد و ورزش اولویت آخر بود. بالاخره در سال 2005 نخستین دوره در مکه مکرمه و مدینه منوره برگزار شد. 7,000 ورزشکار از 55 کشور مسلمان با افتخار در 13 رشته با هم رقابت کردند. اما یه مشکل جالب تو اون دوره پیش اومد. زن ورزشکار مسلمون پس چی؟ خیلی هم میگفتن نه مگه میشه آخه. خیلی هم میگفتن نه مگه میخواین. یه عدم اصلا نمیدونستن زن ورزشکار چی هست. راه حل سعودی‌ها مثل همیشه خلاقانه بود. بخش زن‌ها و مردها رو کاملا از هم جدا کردن، حتی تو شهرهای مختلف، حتی سالن‌های ورزشی متفاوت. یعنی عملاً 2 المپیک توی یه المپیک برگزار شد. صبح آقایون، بعد از ظهر خانم‌ها. بعضی‌ها میگفتن خب این جداگونه است ولی خب عادلانه است. برخی دیگه میگفتن دوگانه است ولی عجیبه. اما در هر صورت برای اولین بار تو تاریخ ورزش جهان یک رویداد چند ملیتی برگزار شد که توش رقابت زن‌ها و مردها تو زمان و مکان جدا از هم انجام میشد. یه جورایی مثل مهمونی‌های قدیم ایرانی‌ها که دخترها و پسرها و زن‌ها و مردها جدا از هم می‌نشستن، ولی یه مهمونی توی خونه بود. حالا بعد از دور اول که با شکوه تمام در عربستان تموم شد، قرار شد که دور دوم در تهران باشه و میزبان سال 2010 کشور جمهوری اسلامی ایران باشه. اما این مسابقات کلا لغو شد. چرا؟ یکی از مهمترین دلایلش این بود که توی پشت سکه های قهرمانی اسم خلیج فارس نوشته شده بود و میدونی که عربا وقتی اسم خلیج فارس رو میشنون یه جورایی کهیر میزنن و بدنشون دچار مشکلات گوارشی میشه. پس اولا اختلافات سیاسی عربستان و ایران بعد از انتخابات 2009 خیلی تشدید شده بود. ثانیاً تحریم های بین المللی علیه ایران باعث شده بود که اسپانسرهای بین المللی نتونن ورود کنن. ثالثاً یه بحران مالی هم تو خود سازمان کنفرانس اسلامی پیش اومده بود و اصلا بودجه زیادی هم باقی نمونده بود. خلاصه حالا اگر که جا داشت احتمالاً لولای آب ورزشگاه هم مثلا یه جنی چیزی میدوزیدش تا بگن آب نداریم و کلا این مسابقات برگزار نمیشه. خلاصه اینکه بعد از لغو این بازی‌ها خیلی فکر کردن که این دیگه برای همیشه تموم شد دیگه، این بازی‌های همبستگی کشورهای اسلامی رو نمیخوایم و نخواستیم و بیخیال. اما اندونزی با جسارتمندی پا پیش گذاشت و گفت ما هنوز میزبانیم. پس دومین دوره مسابقات در سال 2013 به اندونزی رسید. شهر پالمبانگ میزبان بود. این دوره رو باید دوره نجات یافتگان صدا کرد، چون توی افتتاحیه بارون موسمی سنگین همه چیز رو به هم ریخت. ورزشگاه دچار آب گرفتگی شد و در حالی که مهمونای VIP زیر چتر نشسته بودن، بقیه مهمونها و تماشاگران خیس و آب کشیده شدند. اما برخلاف همه مشکلات برای اولین بار کشورهای آسیب پذیری مثل افغانستان یا سومالی تونستن مدال نقره یا برنز رو بگیرن و این یک تحول مثبت بود. سومین دوره تو سال 2017 با آذربایجان رسید. باکو میزبان. تو این دوره گرانترین و با شکوه ترین دوران تاریخ برگزاری بازی ها برگزار شد. اما یه اتفاق تلخ هم افتاد. تو رشته دوچرخه سواری یه ورزشکار از اوگاندا تصادف کرد و مرد. اولین مرگ یک ورزشکار توی تاریخ این بازی ها. چهارمین دوره تو سال 2021 به ترکیه رسید. شهر خونیه میزبان شد. این دوره رو میشه بازگشت عربستان صدا زد. عربستان سعودی بعد از 13 سال دوری با یه تیم پرقدرت برگشته بود و این بار نه تنها مردان بلکه بانوان ورزشکار هم حضور داشتند. حالا بریم سراغ چند تا داستان جذاب و جالب درباره این مسابقه ها. توی اون مسابقاتی که توی اندونزی برگزار شد تو رشته قایقرانی، مسابقات توی رودخونه برگزار میشد به نام نوسی. توی همون مسابقه یهو طوفان میشه و قایقای مسابقه پر از آب میشن. اما داستان جالب اینجا بود، ورزشکار ایرانی و عراقی که بعد با هم رقابت میکردن، به جای اینکه با هم درگیر بشن یا همدیگه رو مقصر بدونن، دست تو دست هم دادن و قایق‌ها رو نجات دادن. بعد از اون مسئولان اندونزیایی
نزیایی. هر کی تونست 3 بار پشت سر هم تکرارش کنه، وایسش رو ضبط کنه تو کامنت ها بذاره، شاید جایزه گیره شما. مرسی. تصمیم گرفتن که یک جام ویژه روحیه ورزشی به هر دو تیم بدن. این اتفاق نشون داد که این بازی‌ها میتونن فقط برای رقابت و اختلاف افکنی نباشن، بلکه میتونن تأثیراتی در جهت همبستگی کشورهای اسلامی هم داشته باشن. یا تو سال 2017 توی آذربایجان توی رشته 5000 متر یه دونده سودانی به اسم عبدالله حسن شرکت کرده بود. مشکل اینجا بود که مسابقه دقیقاً ظهر برگزار میشد و عبدالله هم روزه بود. دوباره بهش گفتم میتونی شرکت نکنی یا، اما اون اصرار کرد که میدود و نتیجه اون نه تنها مسابقه رو تموم کرد بلکه نقره هم گرفت. بعد از مسابقه گفت روزه هم قدرتمندترم کرد، خدا بهم نیرو داد. این داستان توی رسانه‌های کشورهای اسلامی خیلی پربازدید و خبرساز شد. تو سال 2022 ترکیه تو رشته کاراته یه دختر 18 ساله افغانی به اسم زهرا یوسفی شرکت کرده بود. مسئله این بود که طالبان حاکم شده بود و ورزش زنها رو ممنوع کرده بود. زهرا از طریق پاکستان و با ویزای ترکیه خودش رو به قونیه میرسونه. اول توی اولین مسابقهش جلوی کاراتکار مصری قرار میگیره و میبازه، اما وقتی داستانش رو تو مراسم اختتامیه تعریف میکنه همه به احترامش بلند میشن و تشویقش میکنن. رئیس کمیته بین‌المللی المپیک حتی گفته بود که این روحیه ارزشش از صدها مدال طلا بیشتره. حالا بذاریم یکم درباره جنبه‌های سیاسی بازیان صحبت کنیم، چون واقعیت اینه که ورزش توی کشورهای اسلامی و هر چیز دیگه توی کشورهای اسلامی همیشه سیاسی بوده. یکی از بزرگترین چالش‌ها مسئله اسرائیل دیگه، یک چیز ناهمگون وسط کلی کشور مسلمون و خلاصه مترقی. چون بازی هم در واقع فقط برای کشورهای اسلامی هم هست. اسرائیل به این دلیل و به یه دلایل دیگری اجازه شرکت اصلا نداره. این موضوع بارها از طرف غربی ها مورد انتقاد قرار گرفته، اما سازمان دهندگان میگن خب مثل اینه که مثلا از این مسابقه دیگه المپیک مثلا شرکت کنیم، بگی چون که همه کشورها شرکت نمیکنن. آقا ما مسلمونیم، دوست داریم فقط کشورهای مسلمون باشیم، خب حق هم داریم. درست هم میگم به نظر من. مسئله دوم اختلافات مذهبیه. مثلا تو سال 2010 که تو ایران میزبان بود، به خاطر همین مسائل کلا مسابقات لغو شد. یا تو سال 2017 آذربایجان اکثرا شیعه هستن، نگران بودن که تیمای وهابی تبلیغات مذهبی وهابیت انجام بدن. راه حل این بود که هر کشوری به نیازهای مذهبی خودش احترام بذاره و هیچ کس مجبور به شرکت تو مراسم خاصی نباشه. مسئله سوم تحریم‌ها هست. خیلی از کشورهای اسلامی درگیر تحریم‌ها هستن، مثل ایران که به خاطر تحریم‌های بین‌المللی نمیتونه از شرکت‌های غربی تجهیزات ورزشی بخره. و تو سال 2022 ورزشکار ایرانی با کفش و لباس تولید داخل خودشون اومده بودن که خب چیز بدی هم نیست، خیلی هم خوب. اما جالب اینجا بود که اونها با همین تجهیزات ساده هم تونستن مدال‌های طلا رو بگیرن و ثابت کنن که ما ایرانی‌ها اراده برامون خیلی مهمتر از خیلی چیزهای دیگه به خصوص تجهیزات و تکنولوژی هست. خب تا الان چه کشوری بیشترین مدال آورده؟ مصر 381 طلا داره، بعدش ایران با 324 مدال طلا و ترکیه بعدش با 198 مدال طلا. اما جالب اینجاست که اندونزی هم با اینکه کشور در حال توسعه است تونسته تو رشته‌هایی مثل بدمینتون و کاراته خودش رو به عنوان یه قدرت مطرح کنه. و یه نکته جالب این که تو سال 2022 توی عربستان برای اولین بار بازی‌های ویدیویی هم به رشته‌های برگزاری اضافه شد. یعنی حالا جوان‌ها میتونستن علاوه بر ورزش‌هایی که ممکنه تو اون ورزش‌ها عرق بکنن خدای نکرده، توی ورزش‌های کامپیوتری خیلی راحت مثل فیفا، تیکن و این داستانا هم رقابت ورزشی سالم و متحد کننده داشته باشن و این نکته بروز و جالب بود از نظر من توی مسابقات ورزشی. اما چرا این مسابقه ها مهمه؟ چرا باید بهش توجه کنیم؟ دلیل اولش ایجاد هویته برای جوان مسلمون که معمولا از این کشورهایی هستن که کشورشون علت که نمیدونم چی هست عقب افتاده هستن از لحاظ اقتصادی. این تنها رویدادی هست که میتونن توش بگن من متعلق به یک جهان اسلامی هستم توی دنیایی که هویت اسلامی اغلب منفی نشون داده میشه. این بازی ها یه فرصت تا هویت مثبت رو نشون بدن. دلیل دوم پیشرفت ورزشیه. خیلی از کشورهای کوچیک اسلامی مثل مالدیو، بورکینافاسو، چاد، نمیدونم از این جور کشورها نمیتونن تو المپیک شرکت کنن چون اصلا استانداردهای لازم رو ندارن. اما تو این بازی‌ها اونا میتونن با حریفای همسطح خودشون رقابت کنن، تجربه کسب کنن، حتی مدال بگیرن.
مثلا دونده 100 متری چاد تو المپیک 2020 تو مرحله اول حذف میشه، اما تو بازی همبستگی 2022 نقره میگیره. خب این بهش انگیزه میده تا تمرین بیشتری کنه. دلیل سوم دیپلماسی ورزشی. تو سال 2022 وقتی عربستان و ایران رابطشون تیره بود، دیدیم که ورزشکارای دو کشور تو رشته‌هایی مثل شمشیربازی، تکواندو با هم دست میدادن، عکس یادگاری میگرفتن و به نوعی داشتن میگفتن بابا ما هممون انسانیم، دست از سرمون بر بدارین لطفاً. خب این کار کوچیک بود اما پیام بزرگی داشت. همینی که گفتم خدمتتون، دولت‌ها ممکنه با هم مشکل داشته باشن اما مردمشون میتونن با هم دوست باشن. دلیل چهارم اقتصاد. میزبانی این فرصت‌ها یه فرصت بسیار عالیه برای گردشگری. مثلا آذربایجان بعد از میزبانی گردشگری 30% افزایش پیدا کرد. ترکیه هم تو سال 2022 از این فرصت استفاده کرد تا قونیه رو به عنوان یه شهر فرهنگی معرفی کنه و حتی موفق شد مولانا رو که نماد فرهنگی مشترک ایران و ترکیه است بیشتر به عنوان یه نماد ترکی به جهان بچپونه. این هم در واقع سهمی که ترکیه از همبستگی کشورهای اسلامی برداشت کرد و گردشگری مولانا گردی رو به شدت توی ترکیه رونق بده. بله عزیزم، مولانا بدون حتی یک دونه شعر ترکی. خب حالا بریم سراغ دوره فعلی که در سال 2025 توی عربستان برگزار شده. این دوره خیلی خاصه. چرا؟ اول اینکه اولین بار است که زنای ورزشگاه تو همه رشته‌ها میتونن شرکت کنن. به لطف بن سلمان عربستان میخواد نشون بده که داره خودش رو با جهان مدرن وقف میده. بازم به لطف بن سلمان. دوم اینکه این دوره سبزترین دوره این بازی هاست. یعنی سعی شده که از انرژی خورشیدی استفاده بشه و پلاستیک یک بار مصرفاش مخصوصا ممنوع بشه کلا. سوم اینکه قبلا هم تو این پادکست گفتم براتون یه بخش اضافه شده به اسم ورزش و فناوری، باز هم احتمالاً به لطف بن سلمان، که نیازی نیست ورزشکارا توش عرق بکنن، فقط میتونین دست رو دست بگیرین و توش فوتبال بازی کنین، بازی‌های جنگکی مثل تیکن و از این داستانا بکنین و برنده بشین و قهرمان بشین. اما نکته جالب اینه که تو روسیه میخواست این بازی‌ها شرکت کنه، چون که خب به خاطر جنگ اوکراین تو المپیک محروم شده. اما خب خیلی از کشورهای اسلامی هم اوکراین رو به رسمیت میشناختن. پس سازمان دهنده‌های راه حل جالب پیدا کردن. ورزشکار روسی تو این دوره میتونستن به عنوان یک تیم مستقل شرکت کنن اما پرچم و سرودشون پخش نمیشد. یه چیز جالب که توی دوره بعدی باید انتظارشو بکشیم و این نکته خیلی خوبی هست برای گسترش فرهنگ غنی به هر حال کشورهای شرقی، این هست که در دوره بعدی رشته جدیدی قرار اضافه بشه به اسم ورزش‌های باستانی که توش میتونیم مسابقات شمشیربازی به سبک شرقی سنتی، اسواری عربی، حتی شطرنج فارسی رو ببینیم و این کار میتونه فرهنگ غنی کشورهای اسلامی رو در واقع معرفی کنه. پس خلاصه بگم مسابقه همبستگی کشورهای اسلامی فقط یک رویداد ورزشی نیست، بلکه یک آینه است از واقعیات دنیای اسلام. توش میبینیم که خیلی اتفاقات منفی میفته اما کشورهای اسلامی میتونن با وجود همین اختلافات، همین نکات منفی کنار هم جمع بشن و جشنواره بگیرن و میتونن زنان مسلمان بیان شرکت کنن، ورزش کنن، قهرمان بشن با حفظ ارزش‌های دینیشون. پس مثل همه جای دنیا، مثل همه زمانها، ورزش یک زبان مشترکه که میتونه پل بشه بین فرهنگ‌های مختلف. هرچند این بازی‌ها هنوز به اون بزرگی المپیک نیستن، مشکلات زیادی دارن اما دارن کم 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 رشد میکنن. شاید در آینده به رقیب جدی برای المپیک تبدیل بشن و شاید روزی برسه که ورزشکار مسلمان به جای اینکه برای آمریکا یا انگلیس بازی کنه، که اشاره به کشور خاصی هم نمی‌کنیم که ورزشکاراش دارن میرن این ور اونور، برای کشور دیگه بازی میکنن، به افتخار کشور خودش و دین خودش روی سکو بره. بای. آها نه رسید. بای نه یادم رفت لایک بزنین، کامنت بذارین، شیر کنین، معرفی کنین، عضو کانال بشین، مخصوصا برادران عزیز که این فکر کنم دیگه این قسمت خیلی برادر پسند و اوکی بود دیگه. ببینم چه کار میکنین. حالا بای.